میدونم خسته شدی از بس همسرت هی داره حرفای تکراری میزنه، حرفایی که شاید مال 2 سال پیشه، 5 سال پیشه، 10 سال پیشه، حتی شاید مال اوایل ازدواجه، اما ولکن نیست. هی تیکه میندازه میره، هی سرکوف میزنه میره. میخوای برای همیشه هم خودتو نجات بدم هم همسرتو؟ کافیه این سری که یکی از اون تیکه ها رو انداخت و رفت دعوتش کنی، قشنگ جو بشینید کامل با دقت گوش میدی، اجازه میدی که اون ماجرا رو با جزئیات توضیح بده، در مورد احساسش حرف بزنه، نیازش حرف بزنه، اینکه تو موقعیت از شما چه انتظاری داشته. بعد شما همینا رو که با دقت گوش دادی، با استفاده از مهارت همدلی که توی چند پست پیش آموزش دادم، بیای به همسرت نشون بدی، باعث میشه که پرونده یکی از تیکه انداختن‌های تکراری بسته بشه.